سلام. متأهل دولت دستم. این نهار شما رو شیرین و خورش دادم. امیدوارم شما رو خوش بیایی، خوشمزه ببینید. شیرین قاتق یکی از پرطرفدارترین غذاها در کنار فسنجون برای مراسم عروسی در روستای گوشکجان و بیشتر جاهای لاهیجانه. قدیما هر مراسم عروسی که تو روستا برگزار می‌شده، طاهره آشپزش بوده. برای همین میگه که دستش به کم نمیره و امروز اندازه 20 نفر شیرین قاتق میپزه. چون شعله گاز آشپزخونش برای این مقدار کافی نیست، غذا رو توی ایوون و روی گاز بزرگ آماده میکنه. عروس طرفش ودیم نرده بونیم وزش اینو برش آن. فسنجون باشه اینو برش. الان دی تالار دی بوده دی امنم راده بودیم. امنم دی عدسی غذا چاگونی و خلاصه امی فلباگم عدس بدیم. عدسی کارو نبود. دی غذا باش چاگون. معمول پام درد کنه. باید می پیاز بشورم. بعدم بچه. طاهره از 9 سالگی آشپزی رو شروع کرده و از مادرش همه چیزو یاد گرفته. میگه برای یه مراسم عروسی خودش به تنهایی 70 کیلو پیاز رو سرخ کرده چون کار کسی جز خودش رو قبول نداشته. البته الان 10 ساله که دیگه آشپزی نمیکنه. برای این میزان خورش 10 کیلو پیاز رو باید سرخ کنه در حدی که به رنگ طلایی در بیان و آبش کاملا گرفته بشه. پیاز نامور بیبی خوب سرخ نمیه. شنو خورنا چاونیش تا 70 کیلو پیاز باید سرخ. مثلا مسیدم غذا چاودم. تاسو روزانه از هزار بار غذا چاودم. چی فسونی اونجا یه خورش بود. چی فسونی چاودم چی قیمه چاودم. دی الان ما با من بیرون و قیمه‌شون چاودم منه. هر کس خوره گفت چی قیمه دیگه چیزی دیگه. او قیمه تو چاوده دیگه چاودم منه. بعدشون یاد بدم بعدن نتون خوشن. مسئله سرخ کنه جاده که غذا. چون کار نیچود. همه گله شکایت کنه خورده و خلاصه. جون غذا رو نداشتیم. وقت کار بکنیم الان ده. پدر امر خوشتره. اشپزی آب پدر امر داد. مرا عروسی یه تکفر زندان وزی 7 روز عروسی بریم. شبانه روز. مطریبان بایسته سازنکارا بزنن. بعد وزی همون لباس بردیم بریم خبر کن دی کارت نو. الان دی کارت بودیم. وقت کارت. وزی بریم مطریبان امره. 8 10 تا از اول بخون. جمع بر کمر دادیم. سیده دستمال انکل دادیم. مطریبان امره بریم فامیلان نزدیکان خونه. و بشیم وشون مطریبان بزنه همون راست بکنیم خلاصه پایان دارم هایتیم ویزه هم نزدیک فامیلان خانه خبره کن شد نه این سرغالیه چاودیم مقایمه چاودیم فسنجون چاودیم شنغوره چاودیم ترش کباب چاودیم ولازمشون چاودیم قرمه سبزی چاودیم دی اصل میمان مثلا 2 روز بود مثلا عروس وزی باریم عروس خانه نهار بدیم دی اودا آمد برام شادی آرد مجموعه آرد مثلا وسیله اساس مثلا پیاز آغوزماغ برنج روغن پارچی برام سر آرد مثلا 20-30 تا برام شادی آرد وزیشون برام وزی بعد نهار وزی بردی گلدار بانشایی بود خیلی برنامه‌های قشنگی بود سوز وزی مثل عروس داماد گلدار بکنه از او بار داماد خونه عروس خونه عروس بیار وزی یا ایت سیب یا ایت میوه وزی بگیری یا سیب بگیری یا پرتقال بگیری یا انار بگیری بعد اون سر تخمه اون سر جارو مثلا همه گلکاری بوده دوست بعد صبح سر وزی مدرمان شدم وزی بایسد عروس خونه صبح سر وزی بیشون نارندار کلا کنیم بوده نارندار لازم که همه دوباره صبح سر از نو آمد همه جمع بعد از پیاز نوبت تفت دادن 2 کیلو کشمشه که از قبل تمیز شدن. حین تفت دادن کشمش 2 قاشق چایخوری زردچوبه هم بهش میزنه. اندازه تفت کشمش خیلی مهمه. نباید له بشه نه خیلی سفت باشه. طاهره میگه کشمش حین تفت دادن باید 3 دفعه باد کنه و بادش خالی بشه. از 9 سالگی آشپزی شروع بودم. دیگه شما غذا خوردم اینو یاد دیدم لازم امام ابیات لازم شود. غذا زیاده کنه نیم و زیاده کنه سر.
چاشو شنو قرصشون چاوده جنة این خورا زیاده کدوم اونها بهتر بودن بهتر بانی جاد بودن مشکل بهتر یه اوتا چاودن خلاص اگر می دست پخته بخورده دیگه بعد کنفرم اشوب بود اون بود که می فتره استودری اون بود که می دکتر شنو خورا مر غذا چاون دو خلاص اوتا مارو با اشوب نه نه بوم یه 300 نفر 500 نفر آدم و 600 تومن مرد 600 تومن خیلی بود 50,000 انا 45 سال دارم زلزله‌ای عروسی بودم 20 سالگی ما انا 10 سال 600 تومن بودم بم بنا جالا میشکالون اونا رسیدن زاکا انقدری باغ آزاد همه چی بگردم الان همه چی دارم همه چی همی فضل استانبولی باغلا لبیا باغلا چیزی اوتا بدنگون گوزی الان همه چی بگیرن منم همه یک سال خورد منی منی زندگی گذر نشد. کشمشا رو بعد از تفت از تشت خالی میکنه تا سرد بشن. حالا 1 کیلو قیسی رو که قبلتر کمی پخته توی تشت میریزه و تفت میده. قیسی نباید زیاد بپزه و بافتش باید حفظ بشه. این عطر الله راحت در خونه درم میاره. آخرین جزء شیرین قاتق مرغه که قبلا با کمی نمک و 1 قاشق چایخوری دارچین پخته و حالا تکه تکش میکنه و تفت میده. از ویژگی های این خورش اینه که جز مقدار کمی نمک به مرغ میزنن هیچ نمک دیگه‌ای نداره. برای یه مراسم عروسی چیزی بین 50 تا 70 تا مرغ محلی استفاده میشده. من اون مربوطه بوده مردم همش خیراتی شنو خورش علی. تی تابان خدا بگیلی همش هدم از پارسال دیگه تو کرونا بود بیرون همیشه با 50 تا غذا بیرون هدم 2 کیلو ماز گردو 3 کیلو کشمش 10 کیلو پیاز 2 کیلو قیسی این همه چه کنم ولاد خانوادگی همون نفری بعد این خیرات بود تو مال هوا خیرات خیلی تا پارسال گردی 500,000 نه پارسال بلاسا 500 تو 600 تو الان امسال اگه باز بوم من وصیت بگم میدلم طاقت نداره بودم خیلی خوب دیالا ما الله تعالی ما قوت داره چاکنم بدید از قوت بگم دیم منی الله تعالی ماسک کارونه چاکنم ما بودم میز داغون شو بسیار نودم و هرچی دارنده هم ند. حالا همه کشمشای تفتاده شده رو توی تشت بزرگ میریزه و آب مرغی که باقی مونده بود رو بهش اضافه میکنه. بعدش نوبت پیازاست. به این ترکیب 2 قاشق چایخوری دارچین و 150 گرم شکر اضافه میکنه و خوب مخلوط میکنه. واشه چسبندگی نداره مزه نداره. حالا زیر تشت رو روشن میکنه و 2 تا 4 لیوان در دفعات مختلف آب گرم بهش اضافه میکنه. دوباره ادنو باید سرخ کنم یکم بخورد هم دیگر باشه. هم دیگر بچسبن. چسبندگی به هم دیگر داره. بعد واسه اوضاع الان 2 تا پیش اوضاع چاونه آب خورد. طاهره بعد از امتحان کردن از شیرینی خورش راضی نیست و بازم شکر اضافه میکنه. در آخرین مرحله قیسی ها هم به خورش اضافه میشن و دیگه غذا آماده است. میمونه مرغ که اون هم زمانی که خورش در کاسه ریخته شد روی خورشت گذاشته میشه. نوش جان. خیلی ممنون از شما. یه نواد درست کنی. نه بابا خیلی بامزه. خیلی خوب خیلی بامزه. نه خدا نما.
اگه ویدیو رو دوست داشتین لطفاً لایک کنید و دکمه سابسکرایب یا اشتراک پایین این ویدیو رو بزنید تا قسمت‌های بعدی سیاه‌کوری رو از دست ندید. ممنون که ما رو تماشا میکنید.